نعد العدة وسيتورط الأمريكي ويغرق. وإن اتخذ هذا القرار وركب جماح نفسه وغروره وكبريائه وغطرسته، فإن ما بعد التصنيف سيكون أكثر مما قبل التصنيف، لأنه بذلك يعني يثبت فشله. خوشبختانه خسارات جانی نداشته و همکاران از همون یک بامداد دیشب مشغول هستند. خوشبختانه از اهدافی که دشمن دنبال میکرد برای قطعی گاز استانهای بزرگ کشور این اتفاق نخواهد افتاد.